باشه. دردی تگیرم منا از خماری تلاشی، نظری که اینجا بود تو نمیتونی بد باشی. ای دلم ترخی دنگره بسوت قدغنی منا بمثل سیل است، حقیقتش بند کنم گفام نادان خیل است. امیر منای دنبورم مثل کوک سرخیل است، هر جا حریفش باشم پیدا پیدا بگیل است. دردی تگیرم منا دانی مرا شور دادی، با مثالی بودن خدا زیری تور دادی. ماشینی مبلنگ بارا با دمی بور دادی، نظری پلوی تست خدا دمی زور دادی. سالازی وزی اوی شیرین خود تو شور دادی. دو خانم دانه دانه بانتی بانه نشانه، خدا که تا چه هستی خواندن های دخترانه. بلاگکی تجرامم منا نکنی بانه، جایی نظری باشم های دادا نکنی خانه. منو کرید کجم خراب نشی نظری کتم کتی گفتگو، هر جای منا را دیدی دوستانی را پیش بکن. بلاگکی تجرامم بکل میتترو نودگیریم آمدی خم بگی خوبش ترو. ای دلم ترخی دنگره آمده یم بوامه وزیر سایه یومه، خراب نشه یا چی جان از من نشه ناومه. علی علی خوبانم خوب خواب بشه تو خانم، نظریاتم نمیتی تا مزار میتوانم. نظری نولا کلا درود بخانه غزل نودگیریم آمدی وشکو که نکنی چل. نظر خانه کماندان مالی گفتم غزل، اگر منا پس مانده اکثرشم میکنم کل. با پیاله داختم چای بخور غریب بای، دنبوره به ما بده بخیرد میدان درای. بلاگکی تجرالم از ما استی بی خبر، دست نکد میبینم ای تگلا استی کاریگر. منو کریده کجا بسر کل سلات خدا را میکنم یاد، تو سن خورده از داوت تانتن ندار. بلاگکی تجرالم از من اشی ناراضی، با همه معلوم است که دنبورا میکنی بازی. ای منو کریده کجا از بلندی و پستی کاریگر کنم استی، نادانه که خدا داد نمیپرسه کی هستی. جای بلنده که تو نمیپرسه کی هستی. چی بلا زدید منا نردگیری ماشی، کمکای تا کشف کن اشکو نکن سستی. بلاگکی تجانم باید از ما بترسی، تو خود فکر پایل مرا در داده ترسی. بلتر زایی قطغن ام میزارم ام کرسی، نودگیریم آمده کارای ماس اساسی. اما مردم میدانه بماز پدر میراسی، نظری کنه ناله در دلم میکنه درد. منا جانم خو میگم آمد از پارچه ای رقص. یکم مزاقا کردم بسا یکم کار نباش، و نرمندی تچلید بیا دلنگه مباش. آقی سایی مفت